وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين امشب شب عاشورای حسین است دلها را بفرستید کنار خیمگاه حسین همونطور که شنیدید بعضیا در حال نماز خواندنه بعضیا در حال دعا کردنه بعضی از جوان مردان کربلا شمشیرش را صیقل می‌زدند امشب آخرین شب زندگی ما لحظات آخر عمر ماست بعضا قرآن تلاوت می‌کند گویا که مزمز زنبورهای عسل به گوش می‌رسد آره در همینجا فردای روز عاشورا اولین قرعه قربانی به نام علی اکبر جوان 18 ساله لیلا برآمده علی اکبر جوان 18 ساله آمدن جلو پدرش کردن بابا جان اجازه میدان بده واقعا بچه جوان برای پدرش خیلی ارزش دارد هرگاه به قد و قامت و سیمای بچهش پدر نگاه میکند قوت پیدا میکنن اما حسین چی کردن برای همین جوانش اجازه میدان دادن علی اکبر حرکت کردن و سوی میدان به استقبال وحش علی اکبر ازادان نجار بلند شود در همین جا بودن علی اکبر راهی میدان شدن جنگ شایان جان دادن خدا در دارها تشمگی برش غلبه کرد شنگیر برش غلبه کرد تا اینجا آمد نصفات میکند بابا جان پدر جان تشنم جرعه آب برای من برسان امای ما چه کردم روایت برای علی اکبر فرمود نور دیده بابا علی جان زبان را به کام من بنا به قول میگوید هنگامی که سر علی اکبر را در آتش گرفتند اما امام حسین زبان به کام علی اکبر گذاشت علی اکبر همین جای احساس کردن صدا میزند بابا جان هزار بار جان علی اکبر قربان اما کام تو بابا جان از کام من تشنه کردن بار دیگر علی اکبر راهی میدان شدن اما مرکز به مره ملعون در کمینگاه خزیدن
جوان بين طرف حركاتنا ونشرب عطايا من شاننا اما علي اكبر مبارزه میکرد آیت میخوام شمشیر میزد اما یک مرتبه در همین جا مصادف شد خدا اما منقلب مرده چی کردم با تمام قوت و نیروی که داشتم با شمشیر که در دست داشتم به فرق نازنین اشاره کرد خدا فرق علی اکبر امان فرق جدش علی ابن ابی طالب شق القمر شدن ای دشمنان در همین جا جسارت کردن جرأت پیدا کردن بعدا با شمشیر بعدا با نیزه در بدن نازنین علی اکبر اون جوان محسیمال حسین اشاره کردن زدن بدن ما علی اکبر نقش زمین شدن یک مرتبه ظاهر کربلا دیده ما کربلا ندیدیم میگوید مرتبه صدای علی اکبر از میان میدان دو بلند شد پدر جان آن مظلوم حسین از دید یا حسین بگناه کن عزادارم امشب شب حاجت بدون حاجت در مجلس برون نرو در همینجا میگوید فریاد رسول علی اکبر به گوش بابا حسین رسیدم اما بابا امانند بار شکایی خودش رو در بار علی اکبر رسانید بدن علی اکبر رو در بغل گرفت و خدا دیگر تاریکی جلو چشم حسین رو گرفته محاصر حسین سفید شده اما حسین در این موقع چه عرض میکنه که هم چوکم کردی سحر چیز برو کردی از نظر عجل بیشد تو چاره تو یک جمله دیگر امام حسین میگه اگر کنم تکلمی کلامی سکوت اگر کنم دمی زیل داری تو سکوت اگر کنم دمی زیل داری تو قربان چنان بدنی میگوید بدن خطا علی اکبر از زمین برداشتن در روی قبر دل گذاشت و سوی خیمه حرکت کردن دیگر توانی و حسین باقی مانده یک مرتبه صدا خطاب به جوانان بنی هاشم تعال احمد و اخلاقکم جوانان بنی هاشم بیار
مادرش لیلا بیاید تماشای علی اکبر نماید تماشای علی اکبر نماید رو میگم آقا دیدم یک زنه گاهی بر زمین می نشد گاهی از زمین بر میخواد مشت خاک را میگرد بر سر میکشد گفتم کی یعنی گفت زینب کبرا دختر بزرگ علیم آمدم در بالینش پاره پاره برادر زادش علی اکبر ناگاه دختری را دیدم میگوید دنبال عمش آمد اون سکینه در کنار علی اکبر سایر بانوان حرم الا لعنت الله على القوم الظالمین